سلام، به کانال آشپزشو خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. اگر شما از طرفدارای پراپا قرص لواشک هستید، الان که فصل گوجه سبزه بهترین موقع برای پخت یه لواشکه. با من همراه باشید تا خیلی تند و سریع بهتون بگم چجوری یه لواشک خوشمزه درست کنیم. اول از همه گوجه سبزا رو که بهتره ترش هم باشه چوبهاشو بگیرید، بشورید، داخل قابلمه بریزید. من الان 2 کیلو گوجه سبز داخل قابلمه ریختم. 3 لیوان آب میریزم، میذارم با حرارت بالا بجوشه. وقتی که جوشید شعله‌اش رو میکشم پایین. درم نیاز نیست براش بذارید. میذارم تا کاملا این گوجه سبزها پخته و له بشه. بعد تو اون مرحله دوباره خدمتتون میرسم. خب عزیزان، این گوجه سبز الان تقریبا پخته، فقط نیاز داره که یه مقدار آبش کمتر بشه. فقط نکته‌ای که خدمتتون بگم، زمانی که شما گوجه سبزها رو داخل قابلمه میریزید نیاز نیستش که آب روی گوجه سبزها رو بگیره، به خاطر که خود گوجه سبزها یه مقدار آب میندازه. تو این فاصله فقط کمی زیر و روش بکنید و کفی که روش ایجاد میشه رو بگیرید و بذارید بپزه. الان یه مقدار دیگه نیاز داره آبش کشیده بشه. منتظر میمونم تا این یه مقدار غلیظتر بشه و بعد مراحل بعدی کار رو ادامه میدم. اگر تا اینجای ویدیو دوست داشتید، لذت بردید، لطفاً کانال ما رو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو هم بزنید، لایک و کامنت هم فراموش نشه. میریم و برمیگردیم. خب همونطور که میبینید این گوجه سبزها الان کاملا بدون آب و غلیظ شده. ما اون رو انتقال میدیم به یه آبکش. اول آبکش رو لگن زیرش گذاشتم و انتقال میدم به آبکش. میخوام تو این مرحله هسته ها و پوست ها رو از خود مغز گوجه سبز جدا بکنم. به این شکل با پشت لیسک روی آبکش بکشید، انقدری که مغز گوجه سبز ها جدا بشه و از آبکش رد بشه و پوست و هسته باقی بمونه. خب ببینید این گوجه سبز ها رو من از صافی رد کردم. غلظتی که به من داده این هستش: 1/4 قاشق چای خوری نمک بهش اضافه میکنم و هم میزنم. روی یک سینی یه مقدار آب میپاشم. این آب رو به خاطر این میپاشم که وقتی که میخوام روش مشما بکشم مشما حرکت نکنه. میتونید از کیسه فریزری که وسط باز کردید یا تلفن استفاده بکنید. اندازش رو یک مقدار بزرگتر از اندازه سینیتون در نظر بگیرید. میبینید چقدر قشنگ فیکس شد، دیگه حرکت نمیکنه. یه مقدار خیلی کم روغن، نمیخوایم خیلی چرب بشه، یه مقدار خیلی کم با قلمو روغن رو روی کیسه فریزر میکشیم به خاطر اینکه یه مقدار راحت تر بعدا لواشکمون جدا بشه. خب الان این مواد رو من روی کیسه میریزم. غلظتش رو نباید خیلی ضخامتش رو نباید خیلی زیاد بگیریم و نه خیلی کم باشه. اگر زیاد باشه کپک میزنه. سطح روش رو صاف میکنم و بعد این رو زیر نور آفتاب قرار میدم. به این شکل. سعی میکنم تمام جاها ضخامت یکسانی داشته باشه. خب دوستای خوبم،
این لواشک ما زیر نور آفتاب مونده و کاملا دو طرفش خشک شده. به خاطر روغنی که روی کیسه زده بودیم این لواشک خیلی راحت از کیسه جدا میشه. میتونید با قیچی به اندازه های دلخواه برش بزنید و نوش جان بکنید. خیلی ممنون از اینکه با من همراه بودید. منتظر لایک و کامنتاتون هستم تا یه ویدیو دیگه و یا آموزش دیگه. خدا نگهدار.